سلام و درود به همه شما دوستان عزیز و همراهان همیشگی کانال نظم. امیدوارم هر جایی که هستید دلتون آروم، تنتون سالم و مسیر زندگیتون روشن باشه. خدایا اگر کسی دلش گرفته گشایش نصیبش کن. اگر کسی منتظر خبری هست بهترین خبر رو بهش برسون. اگر کسی در مسیر یک تصمیم بزرگ قرار داره راه درست رو پیش پاش بگذار. و اگر کسی با نیتی پاک و قلبی امیدوار پای این غزل نشسته آنچه که خیر و صلاحش هست براش رقم بزن. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. چند ثانیه صبر میکنیم، نیت هاتون رو انجام بدین، میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خوشتر ز عیش و صحبت و باغ و بهار چیست؟ ساقی کجاست؟ گو سبب انتظار چیست؟ هر وقت خشک که دست دهد مغتنم شمار. کس را وقوف نیست که انجام کار چیست؟ پیوند عمر بسته به موییست هوش دار. غمخوار خویش باش غم روزگار چیست؟ معنی آب زندگی و روضه ارم جز طرف جویبار و می خوشگوار چیست؟ مستور و مست هر دو چو از یک قبیله اند، ما دل به عشوه که دهیم اختیار چیست؟ راز درون پرده چه داند فلک خموش؟ ای مدعی نزاع تو با پرده دار چیست؟ سهو و خطای بنده گرش اعتبار نیست، معنی عفو و رحمت آمرزگار چیست؟ زاهد شراب کوثر و حافظ پیاله خواست، تا در میانه خواسته کردگار چیست؟ خب دوستان، اگر بخوام غزل امروز رو در یک جمله خلاصه بکنم باید بگم حافظ میگه که زندگی رو اونقدر در انتظار آینده، ترس از اتفاقات و نگرانی از سرنوشت تلف نکنید. لحظه‌ای رو که در اختیارتون قرار گرفته زندگی کنید، اما در نهایت تسلیم خیر و مصلحت الهی باشید. شاید راز این غزل همینجاست که حافظ نمیگه هر چیزی رو که خواستید حتما به دست میارید. اتفاقا اگر بخوایم نگاه جدیتری به فال حافظ داشته باشیم و درست درک بکنیم، درست بفهمیم، نباید اون رو تبدیل کنیم به یک پیشگویی قطعی. و این غزل داره درباره رها کردن، وسواس نداشتن نسبت به نتیجه صحبت میکنه. توی بیت اول یک سوال مهم هست که میگه چه چیزی از یک زندگی خوب، از همنشینی با آدم‌های عزیز، از باغ و بهار و لحظه‌های خوش بهتره؟ و بعد میگه ساقی کجاست؟ چرا منتظریم؟ یعنی اگر فرصتی برای زندگی کردن، دوست داشتن، شادی و تجربه کردن داریم، چرا اون رو به تعویق بندازیم؟ و در بیت دوم میگه که هر لحظه خوبی که نصیبت شد قدرش رو بدون، چون هیچ کس نمیدونه پایان کار چیه. ما همیشه فکر میکنیم وقت داریم برای سفر، برای دیدن کسی، برای شروع یک کار، برای گفتن حرف، تغییر مسیر زندگیمون. اما اینجا حافظ یادآوری میکنه که آینده هیچ وقت تضمین شده نیست. عمر انسان بسیار محدود و شکننده است، انگار به یک تار مو بسته است. پس داره توصیه میکنه که مراقب خودتون باشید و انقدر درگیر نگرانی های فردا نشید که امروزتون رو بخواید از دست بدید.
حافظ میگه ظاهر آدم ها ممکنه که متفاوت باشه، یکی زاهد و پوشیده، یکی مست و رها، اما در نهایت همه ما انسانیم و همه درگیر اختیار، میل، عشق و خواسته های خودمون هستیم. حافظ میگه شما از پشت پرده خبر ندارید، چرا با تقدیر و اون چیزی که هنوز نمیبینی اینقدر درگیر میشی؟ اگر قرار باشه انسان هیچ خطایی نکنه، پس بخشش و رحمت خداوند چه معنایی داره؟ این بیت یک امید بسیار بزرگی در خودش داره و اون اینه که اشتباه پایان راه نیست. تو میتونی حرکت بکنی، تصمیم بگیری، سفر کنی، اما نمیتونی هیچ وقت نتیجه رو کنترل بکنی. نتیجه بخشیش مربوط به تصمیم و تلاش شما داره، اما گاهی وقتا هر چقدر هم تلاش میکنیم میبینیم که نتیجه دلخواه حاصل نمیشه. خب دوستان، اینجا باید بگم که اگر نیتتون برای گشایش، فروش، سفر، جابجایی مثل مهاجرت هست، این غزل یک غزل امیدوار کننده است، اما نه به معنای اینکه بدون هیچ مانع و سختی حتما اون نیت شما اتفاق میفته. برای کار و فروش غزل نشونه خوبی داره، مخصوصا اگر مدتی هست که منتظر یک فرصت هستید. پیام حافظ اینه که فقط منتظر نباشید، فرصت رو وقتی که به دستتون رسید جدی بگیرید و از ترس و تعلل اون فرصت رو از دست ندید. اگر نیتتون سفر هست، غزل با مفهوم حرکت، تجربه کردن زندگی و بیرون اومدن از انتظار همخونی داره و میشه اون رو نشونه مساعد برای حرکت دونست، به خصوص اگر مقدمات سفر رو از قبل فراهم کرده باشید. و برای دوستانی که نیت مهاجرت دارن باید یک مقداری دقیق تر بود. این غزل نمیگه که حتما مهاجرت اتفاق میفته و یک مقداری این نیت قطعی نیست. اگر راهی برای رفتن در برابر شما باز شده، از ترس آینده این فرصت رو از دست ندید، اما قبل از حرکت هوشیار باشید و نتیجه رو به یک شکل خاص تحمیل نکنید. آینده نگری در واقع داشته باشید. ممکنه که راه براتون باز بشه، اما شاید نه دقیقاً از همون راهی که امروز تصورش رو دارید. ممکنه یک راهی باشه که براتون پر از ابهام، پر از تردید باشه. برای همین هست که میگه خوب فکر بکنید، همه جنبه هاش رو بررسی بکنید و در نظر بگیرید. دوستان، اگر منتظر فروش یک ملک یا انجام یک معامله هستید و ربطی به گشایش مالیتون داره، حافظ داره میگه که اگر این فرصتی که براتون پیش اومده رو از دست بدید، ممکنه تا فرصت بعدی زمان زیادی بگذره و این فرصت از دست رفته فقط به خاطر وسواستون هست که از دست میره. و اگر بخوام این غزل رو خیلی ساده و صادقانه براتون جمع‌بندی کنم، باید بگم فال ناامیدی نیست، فال حرکت و استفاده از فرصت و امید هست. میگه اگر دری باز شد با ترس اون در رو نبندید. اگر فرصتی اومد اون فرصت رو به تعویق نندازید. اگر سفر یا تغییر بزرگی دارید، مقدماتش رو عاقلانه بچینید.
مقدمات اون سفر رو، اما انتظار نداشته باشید که همه چیز مطابق نقشه ذهنیتون پیش بره. و مهمترین پیامی که این غزل داره اینه که شما مسئول قدم برداشتن هستین، اما مسئول کنترل تمام آینده نیستید، چون خیلی از اتفاقات غیر قابل تصور و برنامه ریزی هستن. شاید چیزی که امروز فکر میکنید باید حتما اتفاق بیفته به صلاح شما نباشه و شاید گشایشی که هنوز نمیبینید قرار از جایی که تصورش رو نمی کنید براتون اتفاق بیفته. پس نیتتون رو پاک نگه دارید، قدم هاتون رو محکم بردارید، فرصت ها رو از دست ندید و نتیجه رو به خدای بزرگ و مهربون بسپارید. و در آخر هم اگر این غزل با نیت خاصی گرفته شده، یادتون باشه فال حافظ قرار نیست جای عقل، تحقیق و تصمیم گیری شما رو بگیره. قراره گاهی یک زاویه تازه برای نگاه کردن به زندگی بهتون بده. امیدوارم نیت دلتون اگر به خیر و صلاحتون هست به بهترین شکل برآورده بشه و اگر چیزی در مسیرتون قرار نگرفت اونقدر خیر در مسیر جایگزینش باشه که روزی بفهمید چرا اون در بسته بود. به امید روزهای روشن تا غزلهای بعدی، دلتون گرم، راهتون روشن و نیتتون خیر. بدرود.